با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامتی که در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. امروز در رابطه با یک بیماری در ستون فقرات حرف میزنیم و آن هم دیسکوپاتی یا آسیب دیسک در ستون فقرات در ناحیه گردن هست، cervical region. خب همینجوری که میبینید، ببینید این قسمت گردن که از آخرین مهره توراسیک یا بالاتنه شروع میشه تا آخرین مهره‌ای که به اسکالپ یا استخوان سر میچسبه به جمجمه ما، این مهره ها هر کدوم بینشون یک دیسک هست که اینجا هم میبینید که حالا بنده اینجا نشون میدم. همونجوری که در ناحیه کمر ببینید بین هر مهره یک دیسک هست و اینجا داری میبینید که هم مهره ها کوچکتر میشن و هم دیسک ها کوچکتر میشن. دلیلش هم اینه که نسبت باربری که در بایومکانیک به این ناحیه کمر وارد میشه صدها برابر بیشتر از ناحیه گردنه، ولی خب گردن ما هم تحت فشارهای خیلی زیادی قرار میگیره، مخصوصا به خاطر کارهای تکراری مثل پشت کامپیوتر نشستن، همکاران دندانپزشک، اینایی که اسکن میکنن، کسانی که تو کارخونه ها کار میکنن، رانندگی طولانی، هر کاری که باعث بشه ما گردنمون رو در یک حالتهایی تا حتی حرکت هم که بدیم، باز وقتی تکرار پشت سر هم زیاد بشه فشارهای خیلی زیادی به این ناحیه بالای شونه ها و پشت گردن مخصوصا وارد میشه. حتی این ماهیچه های جلوی گردن مثل استرنوکلوید ماستوئید اینا همه بیش از حد کوفته میشن و اینو همیشه یادتون باشه که دوستان وقتی که ماهیچه ها فشار بیش از حد کوفتهشون کرد دیگه کاراییشون رو به اون کیفیت 100% از دست میدن و وقتی کارایی ماهیچه پایین اومد باعث میشه که فشارهای بیش از حد به این دیسک ها وارد بشه و یکی از دیسک ها میتونه بزنه بیرون از این بغلا، بسکی داره کجای ستون فقرات باشه و اون موقع است که میتونه درد شدیدی اینجا داشته باشیم و مشکلات زیادی ایجاد بکنه. یکی از دلایل دیگه که ما دیسک گردن میگیریم به خاطر ضربه ها و فشارهای ناگهانیه که بر فرض تو ورزشکارا مثل بوکس یا فوتبال در اینجور مواقع، کشتی و غیره، مثلا کشتیگیرا خیلی ناراحت دارن، راگبی. پس یکی از دلایل دیگه ورزش هایی هستن که ما انجام میدیم که فشار زیادی به این دیسک وارد میشه، ناگهانی ضربه میخوره و تحمل فشار رو نداره و باعث پارگی دیسک میشه. یکی از دلایل دیگه میتونه ایجاد آرتروز و غیره باشه که دیسک گردن در واقع دیجنریت میشه. آرتروز بیماری نیست، منتها کسایی که خوب بدنشون رو مدیریت نکنن از نظر فیزیکی و روحی بیشتر مساعد هستن که دیسک گردن یا آرتروز بگیرن، که آرتروز در واقع چند تا از این دیسکا شروع به پیر شدن و دیجنریت شدن میکنن و خیلی دردهای شدید داره. معمولا دیسک گردن یا یک لول یا دو تا، بعضی وقتا باز میتونه تمام اینا یه جورایی یا چند تاشون آسیب ببینن، مثل تنگی کانال نخا که میتونه همونجوری که در پایین کمر دارین در گردن هم به وجود بیاد. وقتی که چند تا دیسک با هم آسیب ببینن اون موقع دیگه هر کدومشون یکم میزنه بیرون و اون کانال نخا را باریک میکنه که به عصب‌هایی که از این قسمت گردن میان و از اینجا میرن به دست‌ها، 3 تا شاخه عصب داریم که میرن به دست‌ها، اولناریس، رادیالیس اند میدیانیس، و اینا میتونن هر کدوم بسکی داره کدوم عصب و کدوم شاخه عصب درگیر شده باشه، اون موقع میتونن آسیب‌هایی در دست‌های ما هم یا معمولا یک دسته، در بعضی وقتا اگه تنگ کانال نخا یا آرتروز میتونه به 2 تا دستم سرایت بکنه. البته آرتروز مثل پارگی دیسک با اون شدت نیست که در دستامون هم حس بکنیم، که هر کدوم از اینا مدیریت خاص خودشو داره. خب بازم وقتی که بیماران یا مستقیم به فیزیوتراپی میان در اینجا، معمولا روش اصلی هم درستش هم همینه، یا میرن پیش دکتر خانواده و یا متخصص. باز اونها در ناحیه گردن دیگه 100% همه بیماران رو به فیزیوتراپی میفرستن. حتی
شاید 1 در میلیون پیش بیاد که برای دیسک گردن جراحی بکنن، چرا که خیلی حساسه و معمولا ترجیح میدن که با روش‌های کنسرواتیو خوب بکنن. دوباره همونجوری که در رابطه با بیماری کمر قبلا گفتم، دیسک هم در ناحیه گردن هم یک بافت زنده است. ما بایستی فقط شرایط رو فراهم بکنیم که این بافت شروع به ترمیم بکنه. اینه که خواهشاً باز تا لغت یا اصطلاح دیسک رو شنیدید وحشت نکنید، نترسید. به خاطر اون ترس حرکت در ناحیه گردن خیلی سریعتر محدود میشه، چون بالاخره کمر رو یه جورایی آدم مجبور پاشه بشینه، یه جورایی حرکت میده خود به خود، ولی در ناحیه گردن دیگه داستانش فرق میکنه. اینه که فشارها را کامل انباشته میکنیم با عدم حرکت و این خیلی بدتر میکنه. تمام گایدلاین ها و مقالات هم توصیه کردن که برای دیسک گردن هم بایستی با یه سری تکنیک های دستی خیلی مؤثرن، یه سری تمرین ها خیلی مؤثرن و از همه مهمتر اگه کار و برنامه زندگی بیماره که ما با توجه به داده ها و اطلاعاتی که در موقع ارزیابی به دستمون اومده یه طوری مدیریت میکنیم که کمترین فشار رو به دیسک بیاریم، ولی در عین حال باز یه سری تمرینات و تکنیک هایی که انجام میدیم باعث بهبودی میشه. پس ببینید نکته اینجاست، در همچین بیماری ما فیزیوتراپیستا هیچ وقت به بیمار نمیگیم برو استراحت مطلق بکن، برعکس بیمار رو به کار و زندگی و فعالیت های روزانه و تمرین برمیگردونیم که تمام مقالات و گایدلاین ها توصیه کردن، چرا که استراحت مطلق هیچ وقت این بافت ها رو بهبودی نمیبخشه، ولی وقتی که تمرین بدین، حتی وقتی شما مایچه‌های شونه و دست هم تمرین میدین، باعث بهبودی دیسک میشین، چرا که دیسک با حرکت زنده است و معمولا وقتی که دیسک اگه بخوایم از نظر آناتومی و فیزیولوژی زیاد بریم تو عمقش، یه حالتی داره مثل یک ابری میمونه که آبو دریافت میکنه و پس میده، ابزرو میکنه و دیابزرو میکنه مرتب. وقتی که فشار بهش میاد آبو میده بیرون، وقتی که فشار از روش بردار میشه آبو میگیره. به خاطر همین یه خاصیت شاک ابزرور داره، حالت فنری کار میکنه برای بدن که خیلی خاصیت جالبیه. خب این یه مقدمه بود که در رابطه با دیسک گردن براتون گفتم. اینجا میریم یه سری تمرینای خیلی خوب مفید برای شما انجام میدیم و امیدوارم که با این روش بتونید اینو بهبودی ببخشید. در خیلی از مواقع با هر آسیب گردن سریع میرن بریز میبندن. خب این بریز بستن گردن خیلی از بیمارا شاید خوششون بیاد متاسفانه، ولی در اون یکی چند روز اول اگه مخصوصا هنوز معاینه کامل نشده باشه، در واقع یه جورایی حدس بزنیم که آسیب خیلی شدیده، همکاران پزشک و فیزیو شاید بریز رو تشخیص بدن و براتون تجویز بکنن، ولی دیگه نبایستی ما این بریز رو برای چند ماه و چند هفته و ادامه بدیم و ببندیم به گردنمون. یه جوری مریضا دوست دارن اتنشن، در واقع توجه بقیه رو جلب کنن با خودشون. حالا ما ایرانی هم خیلی بیشتر، مثلا مردا خیلی بیشتر، یه جوری بگیم بله من گردنم درد میکنه، یه جوری توجه نیاز داریم متاسفانه، و همین باعث میشه که خیلی نتونن به موقع خوب بشن. پس اون توجه هم داشته باشین. ما هر وقت مریض میشدیم پدر خدا بیامرزم یه چای اضافه به ما میداد، اینقدر دیگه از همه خانواده و همه جا همه کالچرها یه توجه خاصی به بیماران میشه، ولی خب زیادیش خیلی ضرر داره. خب پس با این مقدمه و اینکه شما با دید باز و دیدگاه درست به این دیسک گردن توجه بکنید، میریم تمرین رو نشون میدیم. و دوباره اینجا هم اشاره بکنم که خیلی از همکاران پزشک در جا MRI می‌نویسن، ده آزمایش و غیره، که باز اینا هم در اکثر مواقع لازم نیست، چرا که با 4 تا تست ساده هم ما میتونیم ببینیم دیسک یه نفر آسیب دیده یا نه. 4 تا تست عصب ارتوپدی انجام میدیم، 4 تا تست برای خود گردن با عنوان مثال کامپرشن و غیره و اینا که راحت نشون میده دیسک آسیب دیده.
ارزیابی منظورم میگم راحتی پروسه خیلی سخت و خیلی سیستماتیک و خیلی علمیه و اگه کسی نتونه خوب اسکیل داشته باشه و در واقع علمشو داشته باشه نمیتونه نه تنها دیسک بلکه یک کوفتگی مایچر هم تشخیص بده. در جا همه میگن آرتروز گردنه. شما شاید از قوم خویشا و در اطراف از 10 نفر شنیده باشین که رفتن دکتر گفته آرتروز گردنه. دوستان دیسک ماکسیموم یکی چند ماه تا 1 سال زمان میبره خوب بشه، منتها باعث مدیریت بشه. anyway بریم به تمرینا برسیم. خب اینجا میریم یه چند تا تمرین نشون میدیم. تمرینای گردن هم دوباره باعثی تمام ناحیه شونه و گردن رو ما تمرین بدیم که نتیجه خیلی بهتر باشه. اولی رو دستا رو اینجوری میگیری و میچرخونی، قشنگ برو بالا، نفس عمیق بکش. keep going please, yes, relax and carry on, all way up, breathe. آفرین. این تمرین خیلی خوبیه که در برنامه مختلف نشون دادم. حالا برعکس. آفرین. 10 مایچه و مفصل رو موبیلایز میکنه که خیلی تمرین خوبیه. خب یکی بعدی همونجوری که گفتم به خاطر عدم حرکت گردنه که مشکلات بدتر میشن. That's enough. گردن رو میبریم به چپ و به راست، خیلی راحت، فشار ندین. در جهتی که دیسک داشتین خیلی کمتر برید ولی حتما انجام بدین. برفرض میایین اینور درد حس کردین همینجا وای میستین دیگه، بیشتر نرید. خیلی خوب. یکی بعدی چونه رو میبرین چپ و راست. حالا این انجام بده. آفرین. slightly head relax please. آفرین. هر کدوم از اینا 10 دفعه انجام میدین. میتونین 10 دفعه در صبح، 10 دفعه در شب و جلو و عقب، جلو و عقب. عالی. نفس عمیق، نفس بکش مونیکا. آفرین. خیلی خوب. خب این 4 تا تمرین نرمشی خیلی خوبه که کافی. یکی بعدی شونه ها را، یکی میره بالا یکی میره پایین، بالاتر. آفرین. خیلی. ببینید یه دقیقه بچرخ بریم بر مونیکا. تو دیسک گردن ما بخوایم مشکل رو حل بکنیم بایستی تو این منطقه کار بکنیم. تمام بیس گردن، حالا بنده دارم یه مقاله راجع به همین می‌نویسم و مشکلات گردن و شونه، حتی یه برنامه در همین مورد خواهیم داشت در رابطه با این منطقه است که فشار گردن میاد و وصل میشه به ستون فقرات. به همین خاطر ما بایستی فوکوس و توجه خاصی روی این منطقه داشته باشیم. خب یکی اولی دستات اینجوری میگیری. آفرین. هول میدی به عقب و ریلکس میکنی. هول میدی و ریلکس میکنی. اینو میتونید به دیوارم آرنجاتون رو بدیم، به دیوار اینجوری هول بدیم، به طرف دیوار نگه دارید. پس 2 times 10 push relax and then next one push و hold. قشنگ تا آخر هول میدین، نگه میدارین. ببین تمام این مایچه اینجا اکتیو میشن. خیلی خب این کافیه. ریلکس. یکی بعدی دستتون میذارین بغل سرتون، سر و دست رو به طرف هم فشار میدین. این هیچ حرکتی الان ما روی دیسکا نداریم، حرکت استاتیکه در واقع، ولی تمام این بافتای این بغل فعال میشن. یادمون باشه که تمرین یک ایمپولس، یک جرقه است که به بافت میدیم و بافت برای اینکه بتونه اون تمرین رو انجام بده از نظر فیزیولوژیکلی تعمیر بافت شروع میشه. در واقع انگار یک نفر نمیتونه کاری انجام بده ولی ما میگیم برو این کتری رو آب کن بیار اینجا. برای اینکه این کار رو انجام بده میره یاد میگیره که مثل همه کارهای دیگه. حالا پشت سر میذارید قشنگ. نو fix the hand together please, head straight. حالا not too much, well done. full power. با تمام قدرتی که دارین فشار میدین، سر و دست رو به طرف هم فشار میدین. به چرخ به این بر مونیکا. ببین دوباره این ناحیه فعال میشه. پوش هاردر. یه 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنین و در طی 2-3 هفته میتونین تا 1 دقیقه انجام بدین حتی اینا را. حالا جلو را نشون میدین، به چرخ به این ور، دستا رو اینجا میذارید. آفرین. ببینید این مایچه ها ریلکس. ببینید حالا انجام بده. دویت اگین. ببینید چی میشه. مایچه ها رو میبینید، همین که فشار میدیم اکتیو میشه. و یادمون باشه یکی از دلایلی که دیسک گردن میگیریم بیشتر پاسچره که تمام اینا باز پاسچر رو کارکت میکنن. یه برنامه هم در رابطه با فوروارد هد پاسچر داشتیم که اونم حتما ببینید انجام بدین. خب
یکی بعدی که تمرین خیلی خوبیه، چین تاکه. قشنگ سر don't bend your neck, relax please. From here go in full power. آفرین. پس سر رو به جلو خم نمی کنیم، اینجوری میره تو چین. 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. خب یه دو سه تا تمرین دیگه که خیلی خوبه، با یه چوب دستتون میگیرید و خیلی راحت این 4 تا تمرین انجام میدین. خب حالا از اینجا قشنگ میرین تا بالا، آفرین، و بیا پایین. تکرار میکنی. carry on please. Well done. You can do a bit faster. اینم 2 تا 10 تا تکرار میکنید. تمرین خیلی خوبیه که میتونید انجام بدین. یکی بعدی، اینو در این حالت میگیرید، چوبو حالا میکشید عقب. آفرین. اینم مشابه همونی که دستا رو دادیم عقب در واقع یه جورایی. خیلی تمرین عالیه برای دیسک گردن. و یکی بعدی میاریم پشت سر. آفرین. Well done. Carry on please. Turn this way and let the camera see as well. این خیلی تمرین خوبیه. ببینید همونجوری که من اشاره کردم، فاوندیشن گردن این بین شولدر بلید هاست. از اونجا ما باید شروع کنیم بیلداپ بکنیم بیایم بالا. یا این مایچه ها تو دیسک گردن ضعیفن، یا پاسچر اشتباه داریم، یا آتروفی دارن. 10 ها مشکل داره سیستم. ببینید دوستان، تو تمرین کاری که میکنیم، اون سیستم مکانیکی بدن رو ما درست میکنیم و از کناری هم این تمرین ها کلی اثرات تمرین نرو و تقویت و اینجور چیزها دارن. خیلی خب، اونم عالیه. یکی بعدی در این حالت میگیرید، میچرخونید، مثل در واقع من اسم این تمرین گذاشتم درایوینگ. در این حالت خیلی تمرین خیلی خوبیه. خب حالا همین تمرین ها رو دیگه این کشا تو معمولا اکثر خونه پیدا میشه. اگه نداری حتما یکی از اینا بگیرین، خیلی ارزونن اینا. اینو یکم کوتاه میگیرید، همون 4 تا تمرین رو با کش ولی وقتی که میکشیم انجام میدیم. خب the first one, pull slightly and now go retraction. keep pulling. yes, repeat. اوکی. خب پس کش رو میکشیم و در این حالت تکرار میکنیم. 2 تا 10 تا 10 تا حتی اگه تونستین. یکی بعدی دوباره از اینجا میریم تا بالا. all way up. breathe. کش رو میکشیم. عالی. اگر کش نداشتین همون یه چوب معمولی هم میتونید انجام بدید. یکی بعدی دوباره کش رو میکشیم و پشت سر رو میاریم پایین. آفرین. don't go too far. just up to here. عالی. خب اینم عالی. یکی بعدی هم باز همون درایوینگ و straight arm please. yes, now don't move your body, just the arm. پس بدن رو حرکت نمیدیم، فقط دستا رو. خیلی خوب. پس ببینید با یه چوب یا یک کش شما 10 تا تمرین خیلی خوب انجام دادین که خیلی مؤثرن. تمرین بعدی در این حالت روی توپ میخوابین. اگه هم توپ نبود روی یک تختی چیزی میتونید انجام بدین. دستا رو میاریم به طرف بالا. carry on please. دستا رو میاریم بالا. 2 تا 15 تا تمرین خیلی خوبیه. بعد یکی بعدی دستا رو میارید اینجا و از اینجا میان اینجا. yes, both together. both. yes, breathe. اینم خیلی تمرین خوبیه که برای انجام میدین. در هفته 4 و 5 دیگه that's fine, thank you. شروع میکنید گردنتون رو در این حالت میاریم بالا و میبریم پایین، ولی با 5 دفعه شروع بکنید. خیلی تمرین خوبیه. میگم در هفته 4 و 5 به بعد. یکی بعدی خب میریم پایین، میاریم بالا و میچرخونید. 5 تا برای اینا کافیه. اگه در نداشتین 10 تا انجام میدید. حالا next side. بالا و چرخش. پس ببینید ما یه سری مایچهای جلو رو تقویت کردیم، یه سری مایچهای خود پشت ستون فقرات بالای اینجا رو که تمام گردن به اینجا وصل میشه و یکم خود بافتای گردن رو. یکی بعدی یه سری تمرینای خیلی خوب که تمرین مکنزی هست رو انجام میدیم. گردن رو خم میکنیم به عقب و حالا یواش میچرخونید چپ و راست. rotate left and right slowly, very slowly. just keep the head relax the head, relax. well done. yes, and now gently میریم به چپ و به راست.
این تمرین خیلی خوبیه، 10 ها فایده داره، میبریم به اکستنشن کامل و اون موقع میچرخونید حدود حتی نیم دقیقه میتونید اینو انجام بدین. اگه دردی چیزی، اگه در اون دفعه اولی کم درد داشتین هیچ نگران نباشید دوستان، انجام بدین و خیلی کمک میکنه. That's fine, thank you. یه چند تا کششی حالا انجام میدیم. دستا رو میزنید روی سینه و میکشید تا عقب، بکش نگهدار 20 ثانیه و 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی این دست رو میذاریم پشت کمر و با دست دیگه میکشید اینو. آفرین، بکش بیشتر. عالی، خیلی تکنیک خوبه. و the other side 3 دفعه اینو هول بده تا عقب. آفرین، میکشید. ببین تمام این مایچای کش میاد. یکی بعدی دستا رو میذاریم زیر چونه و هول میدیم بالا. هول میدیم بالا 20 ثانیه نگه میداریم و حالا یکم هول میدیم به چپ که این just hold please hold. هول میدین و اینو میکشین حالا به اونور که این مایچه استرنوکلوید ماستوید خیلی تنز میشه، کش میارین. و یکی بعدی هم دستا رو میذاریم پشت گردن و میکشیم به جلو. well پس دست رو میذاریم پشت گردن و میکشید پایین. یکم باز میچرخونید همون پایین که هست، خیلی gently left و right نگه میدارید و باز میکشید اینور نگه میدارید. خیلی تمرین خوبیه. یکی بعدی هم 2 تا دست رو اینجا میذارید. آفرین. حالا سرتون میکشید به طرف بالا که اینو تو تکنیک مولیگان براتون گفتم که خیلی تکنیک خوبیه. اینو مخصوصا برای دیسک و آرتروز تمرین بکنید تا خوب یاد بگیرید. پس اینو میگیری و میکشی به طرف سقف. یکی بعدی سر رو میچرخونید به چپ، دست رو میذارید اینجا، هول میدین. سر صاف. آفرین. با این دستتون هول میدین به اینور و 20 ثانیه نگه میدارین. 3 دفعه تکرار و طرف دیگه. عالی. یه جای میشینید، دستتون رو فیکس میکنید. حالا با دست دیگه بالای گوشتون رو میگیرید و اینو میکشید. خیلی تکنیک خیلی خوبیه و 3 دفعه 30 ثانیه. در این حالت وای میستین، این دست رو مچو خم میکنید و یواش میاریم بالا تا نزدیک 90 درجه. بعد اینجا گردنتون میگیرید و به این ور میکشید. هر جایی که بیشترین کش و درد رو حس کردین در این قسمت، اونجا شاید مثلا یکی بره پایین اینجا حس بکنه، یکی اگه اینجا حس کرد، یکی اگه اینجا حس کرد، همونجا نگه میداریم 20 ثانیه که خیلی تمرین خوبی برای کشش عصب و اینم تا عقب خم بشه. پس میریم پایین، ریلکس، all over again. اینجا دست رو خم میکنید. حالا یواش slowly میایم بالا. Wherever you feel the most stretch, hold there and now add the neck one. اوکی، پس این تمرینا رو انجام بدین و از یک طرف یک سری relax please turn this way، یک سری ماساژ های تکنیک برای این قسمت، این مایچه ها همه بایستی ریلکس بشن تا اجازه ترمیم به دیسک بدن و فشار رو از روی دیسک وردارن که بتونه دیسک شما خوب بشه. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.